Maestro Melville, mambo a ti. چیزی که میخوایی برات انجام میدم. فرار کن. چی؟ زود باش فرار کن. عبدالله این کار تو را تا آخر عمرم هم هرگز فراموش نمی کنم. زفر چی شد عبدالحی؟ فرار کرد. اما کجا رفت عبدالحی؟ ایچ نفهمیدم بیدر. یعنی چی که نفهمیدم عبدالحی؟ او آدم اصلی خدا برای تو اینجا مونده و رفته؟ خدا کنه به خیر گذشته باشه. زنده باشی رئیس. شما را امروز در یک جنجال کلان انداختم. فرق نمی کنه. رئیس، ظفر کجا شد؟ ظفر فرار کرد. تشویش نکنین، من ایر خوب می فهمم که ظفر کجا میره. تو ظفر به موان اجساد را جمع کنین و مهمات به انگار ببرین. با اونا چی کنیم رئیس؟ اینا تسلیم تو باشه الپر. چطور هستی مارا؟ خوب هستم آقا بدری. من یکم خسته هستم مارا. پولا دلم دار، میخوای که از ما هم حسابی بگیرم. خیرتی خواهست. لاری ما را از را دور داده و 50 میلیون دلار ما را گرفتن. من در فکر پول نیستم. اما کار که شد پیش آقا جلال بسیار خجالت زده شده. بسیار پول بوده. یه انوزه چیز نیست مورا. اونا عملیات دوامدار دارن. اما چرا دولت امنیت شما را نمیگیره؟ تا سرحد مربوط اونا میشه. باز از سرحد تا استانبول مربوط ما میشه. اما بعد از یک از گبزه گذاشتن بازمانه شدنشان بسیار مشکل است. ما چاره قدم میتونیم، اما از بالا جای باید دستور بگیریم. ما هم تو را از یمی خاطر اینجا خواستیم مورا. او 50 میلیون از پولا دلم دار بیگی. او پول از شما باشه و بعد از ایده هر عملیات تان از 100 5% از شما باشه. کم است. کجای از یک کم است؟ بیادر مقدار زیاده است.
شما خوب پولا دلم داره میشناسین و فعلا تمام شهر از این دزدی خبر شدن و هر لاری که به استانبول می تحت بررسی است. از 100% باید 10% بدی. تو فعلا او 50 میلیون بگی باز بدن گپ خواد زدیم. ما هرچی که باشه بالاخره با تو جور میایم، تشویش نکن. عبدالله اگه نمی بود حال مرده بودم. من به تو گفتم که آلپر از بین ببر، اما تو رفتی و با پولاد خود زدی. باز آمدی و برام میگی که عبدالله اگه نمی بود حال مرده بودم. تو هنوزم از خیر سر ما زنده استی. پس عبدالله نفر شماست چطور؟ حال خود کل چیز خراب کردی، دیگه چی مانده؟ ولی اون نفر ماست. میخوایم بفهم همراه آلپر میخوای چی کنی؟ ای که چی میکنم مشوره به ممان، او را توسط تو از بین میبرم. از بین ببر، ما هم نمیخوایم که او را دا آغوشیم بگیرم. میفهمینی من کار خود همیشه تکمیل میکنم. زفر، برای فعلا از پولات خود دور نگاه کن. برات گفتم که دبین اونا نفر ما است. برم میگی که ما نفر دارم، پس پولات چرا تا هنوز زنده است؟ زفر، هر چیز به خواست دل تو اجرا نمیشه، فهمیدی؟ تو از حد خود زیادتر میگذری. من هیچ حد و مدر را نمیشناسم. من خود مامور دولت نیستم. هر کاری که خواستم میکنم، هر کسی را که خواستم میکشم و هر کسی را که خواستم زنده میمونم. جواب این کارهایت خود دیدی. گفتند در جایی که آفتاب داخل شدن نمیتونه، در اونجا دکترها داخل میشن. حالا فهمیدم که راست میگن. در داخل اتاق بیخی پوسیدم دکتر. از برای خدا تو هم نگویی که مریض نیستی. نفس بگیرین، الابتین. دوباره نفس بگیرین، الابتین. کدام چیزی شنیدی یا نه؟ وای وای وای، میبینی چه قسم وضعم خراب است؟ وای جیگرم، دلم. سرفکو، تو سگرت میکشی چطور؟ در وقتش میکشیدم. پس جزای گناه های سابق خودم میبینی، هیچ تشویش نکن. کسی که به شما دیپلم داده اتمن پولاد جانه، من خود قربان سرت میشم. حالا تمام دردهایم گم شد. ای دیدن مریض روانی بود؟ از برای خدا تو مرا دیوانه فکر نکن که باز خفه میشم. خدا نکنم ماما. اگه بگویم بیا که بریم، خدا فتنم از اینا را در دو قدم تایی میکنی و شاید تا میدانه وایی بدوی. پس مریضی روانی نیستی است؟ نه، شما هیچ کدامتان باور نمیکنین، اما من دیگه او حالی سابق نیستم. نه خدا نکنه. چرا؟ به خدا دیگه از عمرم چیز باقی نمانده، بسیار مشکل است. پولاد جان، زندان حال هیچ مثل سابق نیست. تنها هستم، نه هم اتاقیست و نه کدام رفیقه. در 40 سالم نم و رطوبت ندیده بودم، اما حال میبینم. دکترها اینجا خواهش نمیفهمن. ماما، از اینجا برامدن فقط یک را داره. هر دوی ما یک جا میریم، اما بیرون از کشور و پیش هر دکتره که خواسته باشین میبرمتان. ایخو هیچ فرق نمیکنه پولاد جان، اینجا زندان سربسته است و اونجا زندان است که سرش باز است. اگه اینجا باشم شما را خود دیده میتونم، در اونجا خدا میفهمه که مرا چی خواهد شد. ماما تنگو خفه میشم. چرا خفه میشی؟ هیچ ضرور نیست، فقط مرا از زندان به این شفاخانه انتقال بتن و مرا زیر تداوی بگیرن، بس است. نه نه ماما، در داخل زندان بسیار خسته شدین. در اصل این حالت روانی که شما میگین راست است، ما دیوانه شدیم. پولاد جان، حالا دیگه ما تقاعد کردیم، شاید که حالت روانی ما زمین خاطر باشه. ماما اگه شما شفاخانه برین باز کلا مریضا دیوانه خواد شدن. نه بچم، در شفاخانه بغیر از بوی آمونیا بوی دیگه چیزی نیست. ای قسم نگوین ماما،
اگه حالا کسی می بود که سرت یکم پله گرمه می انداخت باز خوشت می آمد نه؟ یعنی می خواهی بگویی که شفاخانه جای خوبی است؟ من نمیگم، حالت صحیح شما میگه. لطفا مرا در بین دیوانه روان نکو پولاد جان. هرچی که میکنی بکن، من همیشه تابع تو هستم. اگه میگی مریضیم روانی است، پس روانی است دیگه. بله؟ میشنم ماهو. پیش از اینکه تو موبایل قطع کنی باید سوزود کپای خود برات بگویم. اما ما چه وقت تلفن تا جواب ندادیم؟ من این قسم کارا هیچ نمیکنم. تو مرا غلط فهمیدی. باندگه باز شروع نکو پولاد. چیره؟ امیره خونی؟ با هم دیده میتونیم؟ میفهمم بسیار خسته استی، مصروف استی، وقت نداری که امروی می ببینی. اما چه وقت میخوای آهو جان؟ منتظر هستم. درست میگی؟ درست است، میایم. ای بار گفته خواهد تانستم نی؟ رئیس کجا سورال؟ انقره است. هم امرای ما کار میکنین و هم ما را در زندان مندازین. باز هیچ کدامتان در فکر ما نمی باشین. حسین، فعلا در پشت دیواره زندان نیستی، در بیرون هستی دوستم. شما مرا بیرون کشیدین؟ توسط یک سلام زفر بسیار کسا آزاد میشن، متوجه باش. فکر میکنم این بار خواستین با او رابطه. دولت به هیچ کس را نمیده، بلکه را مساعد میسازه و فعلا را مساعد است. زفرم حتما از خود کدام هدف داره. زفر ما را خواسته. شما چی تصمیم گرفتین؟ هاکان به ای گپ رازیز. تو چطور؟ میخواستیم از رئیس مشوره بگیریم اما آقای محترم نیست. زفر کسی است که یک هدف مشخص دارد. اگه با او باشین به فایده تان است. نفع میدونی امرس یا مشوره؟ ای برات مشوره رئیس و نصیحت مست. حسینی دستور نیست، وظیفه شما ادامه داره. نه تقاعدی وجود داره و نه هم کدام استعفایی. زیاد تال خورد ذخیره ها چه وقت میرسه رفیق؟ دراست مماتی بیادر. بیادر اگه میخوایی برون ببینم. تو از چی وقت آبازی رو یاد گرفتی نوراغا؟ چه میگه بیادر تو آبازی کنم که اگه استاد نشم کدام مشکل نیست. حتی بدون نفس تا استانبول آبازی کدم میتونم. اما همه که توقف کدم باز غرق میشم بیادر. در هر جای که غرق میشی غرق شو، اما متوجه باش که از چشم ما گم نشی. درست است، فهمیده شد. ذخیره اول دوال آمدن است. ایجا خوب هستی؟
ایجه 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 چرا میلرزی؟ مریض هستی؟ چی شده تو را؟ یک چیزی نشده. چند روز است که دل بد میشی؟ پیش دکتر نریم؟ گفتم چیزی نشده. از تو پرسان کدنم گناه است. حامل هستم. چی؟ حامل هستم، اما تصمیم گرفتیم سختش میکنم. دیوانه نشو ایجه. لطفا تو دیوانگی نکو کمال. من نمیخوایم بچه تو را به دنیا بیارم. بیبی خودت میگی کی بچه ما است؟ تو نمیتونه که رصد کنی. حالا باید از تو بپرسم؟ امروی ما آدم واری گب بزن. اگه نیچی میکنی؟ تو خودت چه فکر میکنی؟ امروی ما گب میزنی پشت خودت دار میتی. بیبی ایجه میگه حامل هستی، درست است؟ هیچ میفهمی که ما تو از چی وقت منتظر این لحظه بودیم؟ حالا ما نمیخوایم که با یک دیوانگی تو همه چیز از دست بتیم. دیگه ما تو وجود نداره. من فقط منتظر حل شدن پرونده ما هستم. بعدش نی طفل میمونه و نی رابطی ما. او پرونده بستن همیشه ایجا. چرا بستن همیشه؟ اگه تو بچه مرا بکشی، باز من تو را میکشم. کل چیز به قاضی هم میگم. احمق بس بس هست دیگه احمق. بیشرف لعنتی بیعقل پس تو خدا چه فکر کردی لعنتی؟ ما به خاطر تو تا اینجا آمدم بیلود. دفعه دیگه نمی آیم. چرا قافواد؟ شما خود در یارا خوش داره. قندم قسم گپ میزنی که من اینجا را خوش دارم. بندر، کارگرا، کانتینر، بیروبار، میفهم اینجا بسیار یک بوی بد میته. خیلی چی کنیم آقا فاد؟ پول زیاد در جای پاک پیدا نمیشه. ایرسه که شما با پول دارین دل مرا بد میکنه. ما برای چندین نسل خود پول داریم، اما نه ایجه و نه ما. هیچ کدام ما اولادم نداریم. بالاخره ای پول کی صاحب خود شد؟ پس شما یک بار امروی پدرتان گپ بزنید. امروی پدرم کی گپ زده میشه؟ دلم بر خوارم میسوزه. میفهمی چرا؟ صد بار برش گفتم که با اولاده عروسی نکو. بله ایجا گریان نکو ایجا. چی؟ درست است، درست است، گریان نکو قندم، من میایم، همیاله میایم. چی شده آقا فواد؟ او بیشرف خواهرم لعنت کرده. با پدرتون زنگ بزنید. بیبی شریک ده ای روز روشن ما اوتو مال تخلیه میکنه. ده سابقه یک کسو میدیدم به پولیس چیزی نمیگفت، حتی عقل و بوره مخفی میدادن. ده ای کار شب و روز فرق نمیکنه، تمام کارا طبق برنامه پیش میره. بیبی شریک من تا پول ما به دست نیارم به یک گپای تو باور نمیکنم. ده ای کار به هیچ کس اعتماد نباید کرد. دروازه را باز کن ایجا. اگه دیگه در مقابل ما بیایی باز میکشمت. مشنوی یا نه؟ میکشمت. دعا کن که بچه مرا چیزی نشه. فهمیدی؟ باز کن دروازه را، دروازه را باز کن گفتم.
ایجا دروازه رو باز کن. استاچو افسوس با تو افسوس. Tira la tkadia. Ha? Bazan, bazan. Aferin, bazan. Bazan. Sari Alexander's bola mikuni? Ha? Sari Alexander's bola mikuni? Bogone? Ha? Bogo. Bakhe. Bakhe goftume. بخه بخه گذشت. خلاص شد دیگه. خلاص شد. خندم. درست. درست است. بس است. معذرت میخوایم آقا. تو من میفهمی که بالای دختری که دست بالا کردی کمال دخترم مرا به چی تهدید کردی؟ مرام تهدید کنه؟ تهدید نکردیم آقا، من فقط میخواستم که بچه ما به دنیا بیایه و یک زندگی نو شروع کنیم. گفتم تو دختر ما به چی تهدید کردی کمال؟ گفتم اگه اولاد ما را چیزی شوه باز من تو را به دادستانی میبرم، فقط به خاطر که سرق نکنه. میفهمی با وجوده که تو دختر ما تهدید کردی چرا نمیکشمت؟
نه خیر آقا، به خاطر که تو پدر نواسی من میشی. پدر ایشه او طفل باید تولد شوه. اگه بیادرت یک بار دیگه اشتباه کنه باز نواسیم، بدون پدر کنان خواهد شد. دیگه تکرار نمیشه آقا. جگر خون نشو. مامایی بچه ما هستم و کاکایشم ملدیس. به پدر هیچ نیاز ندارم، هر قسمه که باشم محتاج نخواهد شد. او را به شفا خانه ببرین. خب بعد از این نوبت چی است؟ بعد از این نوبت پمپ استیشن های تل است. بریم؟ نه شریک، من چیزی را که میخواستم دیدم. دوباره دیگه چیزا وقت دفتر آمدی گفت میزنیم. درست است آقا ماماتی. نور آقا تو به تل فروش ها برو پولا را جمع کرده. درست است بیادر. بیاین آقا کمالا با موتر ببرین. شنیدی که اولاده چی گفت؟ اگه یک بار دیگه تکرار شوا باز متوجه بیادرت باش. اگه کدام اشتباهی کرد باز بیادرش زنده است. من فکرم طرفش هست، اما اگه یک بار دیگه با بیادرم دست دی با سرم رایی کالای کسیف تک جای میشم بیلود. من تو آره آدم ها را خوب میشناسم، متوجه خودت باش بیادرم. میخوایی بشنوی یا که چیز بگویی؟ نمیفهمم. پس من گپای خدا برات میگم. مشنوم. آهو تو یک دختر بسیار خوب هستی، یک دختر بسیار مقبول هستی و همچنان یک انسان بسیار مهربان. اما در قلب من یک کس دیگه است. کسی که همیشه دوستش داشتیم و دوستش خواهد داشتم و هیچ وقت به او خیانت نمی کنم و این زندگی را بنامو همیشه همه تیدامو میتم. الیف. بله الیف، الیف که پاک است. زخمی است که طبیب را مداوا نمیتانه و نخواتان است. جای او را به هیچ کسی نمیتم. اما الیف دیگه در دنیا نیست. الیف در قلبم است. انسان تنها زنده ها را دوست نمیداشته باشه. خاطرات خودم، گذشته خودم میتانه که دوست داشته باشه و
عشق اول و آخر خود دوست می داشته باشه. ما سالای زیاده را پیش الف نبودم، اما مرا دوست داشت. درست از کال او پیش من ایست، اما ما به او وفادار هستم و همیشه دوستش خواد داشتم. میگی چیز تغییر نکدم؟ نه خیر. اما او دیگه نخواد آمد پولاد. ای به ایمانا نیست که ما با هم یک جا نمیشیم. اگه او پیش من آمد، ما پیش او میرم. ما یک انسان مجادله گر هستم، همیشه مجادله میکنم، اما با چیزی که دیده نمیشه هیچ وقت مجادله نمیتونم. با یک سایه نمیشه که مجادله کرد. الف سایه نیست. من نمیخوایم تو را ناراحت بسازم، فقط میخوایم پرسان کنم، اگه انسان کسی را قدر دوست میداشته باشه، باید تا بعد زندگی خود بخاطر او فدا کنه. نه اوتو نیست، اما مشکل است. ما نمیخوایم که تو جگر خون شوی. پس تو میخوایی که با این کارت الف جگر خون بسازی؟ لطفا مرا ناراحت نساز. ببین، انسان میتونه ناخواسته کسی را ناراحت بسازه. ببین قندم، ای گل به خاک زمینی تو نمیرویه. اگه به زندگی ما بیایی، باز تو هم از بین خواهد رفتی. از کجا میفهمی؟ تو چطوری رو گفته میتونی؟ فقط که تو از قبل هر چیز پیش بینی کرده باشی. طبعا که نه پولاد، ببین ده یک باقی گل بوده نمیتونه. میفهمی آل ددشت هم جنگل میسازن. او مصنویست. ما نمیخواییم از این چیزها تقلید کنم. ما فقط چیزی را که خداوند میته میخوایم. اما خدایی که به تو یک معشوقه داده، به ما داده نمیتونه. بگونی پولاد، در یک دل دو عشق بوده میتونه. نه چرا خنده میکنی؟ یک چیز در یادم آمد از او خاطر. میفهمی یک روز در یک دیوانه خانه محفل گرفتن. یک آوازخوان یک آهنگ خواند. در آهنگ میگفت که در یک دل دو عشق بوده نمیتونه، اما کل دیوانه به یک صدا فریاد میزدن و میگفتن که بوده میتونه. بیبی خودت همیال گفتی که بوده میتونه. یعنی من دیوانه هستم. $1,000,000. خداوند برکتت بده، از این کار خوشم آمد. ما صدق خداوند شما بیادر. چه خوب یک کاری است. حالی پولا چی کنیم؟ عیش و نوش میکنیم نوراخا. ما بسیار خوب است. دیواره خو نشده نوراخا. با این پول ما سرمایه گذاری میکنیم، چطور شریف؟ هرچقدر سرمایه گذاری کنیم همو قدر پول به دست میاریم. خیاتو که هست، پس 51% از ما و 49% از تو. کدام مشکل خونه ایست؟ نه با گفته نور آقا، تو بسیار یک شریک خوب استی. بسیار خوب. این فهرسته تمام مؤسسات خیریه است. یعنی 49 مؤسسه. به هر یکی از این مؤسسات $1,000,000 توزیع میکنیم. به نظرم شوخی میکنن. بله اما آدم شوخی هستم، اما در مسائل خیر بسیار جدی هستم. اما این بسیار زیاد است. به نظر شما زیاد است، اما به خاطر انسان دوستی بسیار کم. به از او پیش ما بسیار پول از جانم. اما آقا اورهان، میشد که شما چند انبار بسازین و از این انبارا در کارهای خیر استفاده کنین؟
نظر بسیار خوب است، اما رئیس مرا خواد کشت. چی گفتین؟ راستش مردا سر گپ خود استاد هستن، هرچند میفهمم میتونم 1 میلیون به 5 میلیون افزایش بتم. خودتان میفهمین. رمضان خو گذشت، چی وقت تجلیل کنیم جانم؟ ها؟ برین با پولاد علمدار بگوین که مرو بر سلام میگه و 50 میلیون دلار ما را قبضه کده، یا پول ما را بته یا از جان خود بگذره. رئیس، پولاد علمدار از تهدیدتان خواد ترسید؟ سلام ما را که برش برسانی باز خواد ترسید. اگه نفهمید باز تقدیرش بزن، او وقت باز میفهمه. حالا دگه از اینکه با ما توجه داشتین تشکر میکنم. قابل تشکر نیست هاکان جان. کسایی باید شرم کنن که مثل شما وطن پرست ها را به زندان انداختن. ای جوان ها کیستن؟ اولاد های امی وطن هستن. اینا به خاطر وطن خود مرگ به خوشی با آغوش میگیرن. زفر، باز کار خود کردی، باز مثل سابقی گروه را ساختی. هاکان جان، اگه من این بچه را ایلا کنم، اینا مرا ایلا نمی کنم. چی گفتم مرا ایلا کنم؟ ابی از دیگه کسی نیست که رای درست نشانشان بته، دیگه کسی نیست که به اینا حقیقتا نشان بته. اینجا جایی نیست که تو تشکیلات خود ایجاد کردی، در ظرف 3 دقیقه اینجا را پیدا میکنم. تو از کی اجازه گرفتی و در اینجا ای سازمان را برای انداختی؟ به خاطر هدف هیچ کسی در مقابل ما قرار گرفتن نمیتونه، فهمیدی؟ جای ما معلوم است، هر کسی که زورش میرسه اینجا بیاید. میفهمی که ما سالها به این وطن خدمت کردیم و کسایی هست که خدمت ما را قدردانی میکنه. از ما چی میخوایی؟ خدا گرم کسایی گرم. این بچه ها جوان هستن، هنوز پخته نشدن. اینا کسایی هستن که باید به صورت درست تربیت شوند. میفهمی که چی میگم؟ اینا به اشخاصی با تجربه مثل تو ضرورت دارن. بگه ما زیاد چوپونی کردیم زفر، حیوانات زیاده را تربیت کردیم، این کار قدر هم آسان نیست. بس بیا به ما نشان بده. این کار بانش هستن در چوکی و حسابی کردن و برنامه ساختن و یا با تر ساختن پیش نمیره جانم. ما پیش پولاد علمدار بسیار وقت کار میکردم، تا هنوز کسی را ندیدیم. اینجا هم به خاطر تشکری از تو اومدم، با ما اجازه بده بعضی کساس که باید ببینم. میخواستیم که پولاد علمدارم به جمع ما بپیونده، اما متاسفانه که او برخلاف ما قرار گرفت. پول و آدم هم خراب کرد. اگه کدام مشکل است میتونم حل بسازمش. مشکلی که ما پولاد داریم به این آسانی حل نمیشه. پولاد از حد خود گذشته و فقط به خاطر منفعت شخصی خودکار میکنه. اگه باور نمیکنی خودت برو و با چشمای خود ببی. چیه پس عبدالحی؟ حسین آمده. آزاد شده؟ بله. میخوای که شما رو ببینه رئیس. بگو بیایه. رئیس چرا یه آدم ها رو بین افراد ما میرین؟ با درد ما خواد خورد عبدالحی، بهتر از تحملش کنی. بگو داخل بیایه. بخیر گذشت حسین. تشکر میکنم. هاکان کجاست؟ از او خبر ندارم، اما امروز حتما پیش شما خواد آمد. خب در مرکز چی گپاست؟ رئیس ده اینجا نیست، با همکارم یک بار دیدن کدم.
کدام کشیدگی خو بین شما و رئیس وجود نداره؟ کشیدگی خو نیست، اما قسمه که شما را فریب داد ما را فریب داد. گاه نام زفر شنیدین؟ بعضی وقتها هم رایش ملاقات میکنم. حالا چی میکنی؟ فکر میکنم همکارای ما کم فاسد شدن، با ما میگن که برو کل چیز تحت اداره خود بگی. چه قسمون را اداره خود کردی حسین؟ پیش زفر میباشم. دیگه چی کنم رئیس؟ شما چی میگین؟ حسین هرچی میکنی بکو، اما ازت استفاده نکنم. رئیس ما میفهمم که زفر یک آدم استفاده جز ای آدم خودشان انتخاب کردن. ما هم پیشش میرم و همی که فامیدم میخواید چی کنه باز میکشمش، و یا ای که ما هم در مفکوری او شامل میشم. کار کردن به مفکوری دگاه کامیابی نیست، بلکه ناکامیست، ننگ است. به این کشور ننگ است، به این ملت ننگ است. خون جوانه کشور زیر پا خود شد، به حرمتی به عشقای ریخته شده است. حسین نه این ننگ قبول کن و نه به کسی اجازه بده. بخیر سپری شد آلپر. آنو سپری نشده. زفر نفر تو از اورال؟ نفر ما و تو گفته مشکل جور نکو. گفتم که نفر تو است یا نه؟ نه از ما و نه آدم امنیت است. پس دانشانی که مرا روان کدی او در اوجه چی میکد؟ باور که من نمیفهمم او در اونجه چی میکده. پس کی میفهمه؟ با ما چی کار داره؟ چرا میخواست که مرا از بین ببره؟ به خاطر که فروخته شده بود. از او خاطر. با کی فروخته شده بود؟ آلپر تو بالای ما شک میکنی؟ مرا فریب دادین. آلپر تو به عملیات رفته بودی، کدام فریب مریب نیست. اگه تو در کدام عملیات از بین بری باز ما باید قبلا به تو اطلاع بتیم که حتما کشته میشی. نه از کی پول میگیره او با کی کار میکنه ای را باز خواد فامیدم. فقط یک بار دستم به او زفر برسه باز خواد فامیدم. ورال دعا که نام تو را نگیره. دوست آماده ای کشور هر روز شهید میتیم. این جنایت تا چی وقت ادامه خود داشت؟ خسته نباشی. باشی. زنده باشی. باید جلوشان را بگیریم.